یه سال چالشی در پیج در مورد کمپرسور پرسیده بودیم. از 400 نفری که جواب دادن فقط یک نفر تونسته بود جواب درست رو بده، با اینکه سوال خیلی ساده ای بود. در این ویدیو میخوام پاسخ این چالش رو بهتون بگم. سوال چی بود؟ از دوستان پرسیده بودیم که این لوله‌ای که از اینجا میاد، لوله آلومینیومی و میره زیر پرشور سویچ یا سویچ تابع فشار، کارش چی هست؟ چرا اینو گذاشتن؟ و اگر نباشه چه اتفاقی میفته؟ خیلی از دوستان جواب دادن اما جوابشون اشتباه بود. همونطور گفتن فقط یک نفر درست جواب داد. قبل از اینکه وارد پاسخ به چالش بشیم، در مورد کمپرسوری که میبینید یه توضیح بدم. مثلا سیکل کاری کمپرسور چه شکلی است؟ نورمال کمپرسورهایی که توی کارگاهمون داریم همین شکلی هست. از 4 تا بخش اصلی تشکیل شده. مخزن کمپرسور که هوای فشرده رو ذخیره میکنه، هواساز که هوای فشرده رو میسازه، موتور یا الکتروموتور که باعث برکت در آوردن یا ران شدن هواساز میشه که باعث میشه که هوا رو فشرده کنه، و واحد کنترل مراقبت که میزان فشار رو نشون میده، و پرشر سویچ هم جزء هموناست. پرشر سویچ میاد از طریق این لوله‌ای که این زیر هست فشار مخزن رو سنس میکنه یا میسنجه، و فشار وقتی از یه حد پایین تر اومد که قابل تنظیم هست، موتور رو روشن، موتور هواساز رو اندازی میکنه، و وقتی هواساز شروع به کار کرد و فشار مخزن به یه حدی رسید، دوباره این پرشر سویچ فرمان میده و موتور خاموش میشه، در نتیجه هواساز ما هم خاموش میشه. این وسط یه نکته‌ای وجود داشت که سوال و چالش ما این بود، اینکه این لوله‌ای که اینجاست کارش چیه؟ اومده به زیر قسمت پرشر سویچ. اگر دقت کنید ما در اینجا در خروجی هواساز یه شیر یک طرفه داریم که هوا وقتی وارد مخزن شد از مخزن به سمت بالا نیاد، و یه لوله آلومینیومی پشت این شیر یک طرفه قرار داره. در واقع یک ساختار خیلی ساده داره و هر اونچه هست مربوط به این موتوره میشه. اینو گذاشتن که فشار راه اندازی این موتور بیاد پایین‌تر. حالا چرا گذاشتم؟ وقتی موتور استارت خود و حالا به صورت اتوماتیک یا دستی خاموش شد، یه سویچ اینجا عمل میکنه و میاد فشار هوایی که پشت این شیر یه طرفه تا بالای این سیلندر هست یا در واقع بالای پیستون هست، تا این فشار هواشو خارج میکنه. وقتی فشار هوا خارج بشه، در استارت بعدی که میخواد موتور راه اندازی کنه، موتور نرمتر راه اندازی میشه. یه موتور الکتریکی با توجه به جریان مصرفی که داره بین 3 تا 15 برابر جریان نامی خودش در لحظه استارت مصرف جریان داره. مثلا این موتور ما 9.5 آمپر هست، یعنی تو لحظه راه اندازی خودش تقریبا بین 35 تا 150-60 آمپر میکشه. حالا فرض کنه یه بار اضافه روش باشه و این جریان هجومی اولش به شدت میره بالا. یه مثال خیلی کوچیک میذارم براتون، لطفاً دقت کنید. ببینید این یه سرنگی هست، ببینید خیلی راحت بالا پایین میره. حالا من اینجا رو میبندم، ببینید بستم اینجا رو، ببینید به این راحتی نمیشه اینو تکونش داد. این بلایی هست که سر این موتور میاد اگر اون سیستم فیدبک نباشه. حالا من موتور رو استارت میکنم و خودتون عملا این سیستم رو ببینید. این صدای فیس انتهاشو دقت کردید؟ این همون فشاری است که در این قسمت وجود داره و باعث میشه که در استارت بعدی موتور فشار کمتر بشه. تنها دلیلش همین هست. امیدوارم مطلبی که خدمتتون گفتم مفید بوده باشه. ناشی از تجربه ماست. خیلی از موتورها اینجوری سوخته ولی نمیدونستن چه شکلی سوخته. اگر مطلب براتون مفید بوده حتما برای دوستانی که کارگاه دار هستن و کمپرسور دارن این مطلب رو شیر کنید.